اینا ساعت 8:30 قرار داشتیم، من 8:35 رسیدم. الان 9:15 هنوز نیومدن. من اون موقع که رسیدم یه رو وایساده بودم و سنگ زدم میگه الان راه میافتیم از خونه. حالا الان اگه فدرا بود میگفت فقط دیدی فقط تو برات مهمه آن تایم برسی. ببین میام. خب مهدی زنگ زد بهمون میگه که از خونه که اومدن بیرون موتور برقش یهو قطع شده. بریم دنبالش ببینیم چه اتفاقی افتاده واسش. من میگم هوندا CRF خرم. سلام احوال شما؟ از اینجا اون خونمونه، از اینجا دور زدیم اونجا خاموش شد. عجب. خب بریم. چیه؟ بریم. من مثلا تا حالا اینجوری نشده. یه دفعه برقش قطع شد خاموش شد. فیوزاتو چک نکردی؟ چی؟ فیوزاتو چک نکردی؟ فیوزام سالم بوده، حالا دیگه الان چیز کردم. ببین بهش میگم فیوزا رو نگاه کردی؟ میگه آره. این دوتا رو در آورد، این دوتا رو هم در آورد، این دوتا اونوری ها رو در نیاورد. بعد بهش میگم اون دوتا آخری ها رو نگاه نکردی؟ میگه چرا نگاه کردم. بعد از کلی ور رفتم باش رفتیم اون بر خیابون، یه موتور اون بر بولوار یه موتورسازی بوده، فیوزا رو تا نگاه کرد گفت آقا این یه دونه فیوزتون سوخته. یعنی الان ما ساعت چنده؟ ساعت 10:30. 8 حرکتمون بوده، 8:30 حرکتمون. اب نداره. اب نداره چیه؟ دیگه مجبور میگی اب نداره. اب داره نداره. خب خوشبختانه بالاخره موتور مهدی هم درست شد و بریم. خیلی باد زیاد بود. سرعت چی؟ سرعت تو از این تندتر هم میتونی بری؟ تو از این تندتر هم میتونی بری؟ تندتر میتونی بری؟ گاز بدم میره، ولی مثلا خودم نمیدم. همین خوبه. خوبه به نظرم. تا یه فاصله مثلا 5 دقیقه هم بیفته آره باید میشین نهایت یه جا دیگه، ولی همین سرعته 80 تا سیستم. اوکی. سلام. خسته نباشین. باز کنون انداز میبینیم برای میفته زهره.
وایسیم یه کمرمون یه استراحت میکنیم. بفهمی سیب موتور وسایل سنگینی؟ میره میره؟ آره کدوم شهر میاد؟ همدان. دارید برمیگردید یا؟ داریم میریم. سلام، خسته نباشین. وسط راه رسیدیم یه جایی میخوایم نهار بخوریم. حالا احتمال خب بیا خب بیا ببینم چی میگی. اومدید من دارم ویدیو ضبط میکنم رفت. خب حالا یه غذای احتمالا یه کنسرو بخوریم چون وقت غذا درست کردن نیست. سریعا میخوایم یه چیزی بخوریم و بریم کنسرو رو در بیاریم. نهار 39,500 قیمت مصرف کننده. لوبیا و قارچ. خوریم دیگه. سریع رو راحت. خب ساعت 4:30 رسیدیم خرم‌آباد کنار دریاچه کیوب. هوا خیلی خوبه، هوا مثبت 19 درجه نسبت به همدان. هوا خیلی گرمتر و بهتره. این هم موتور آقا مهدی، این هم موتور ما و احتمالا شب رو اینجا کمپ بکنیم. ولی جالب اینجا هر 5 دقیقه یه بار میان به ما جوراب میخوام بفروشن. حالا ببینیم. نه ما نمیخوام. خراب میشه. از کجا رفتی خونه چیدی؟ از اونجا. اسمش چیه؟ اونجا. دره، تپه، کوه چیه؟ دره چی؟ دره چی؟ دره چه کنه دره چی؟ اسمش چیه؟ اسم دره. اونجا که رفتی پونه چیدی اسمش چیه؟ استاره؟ روستا شهر چیه؟ روستاست خونه. روستا. الان خونه شما کجاه؟ شرک. دوست داری خرم‌آبادو؟
نه؟ چه خونه؟ خرم آباد دوست داری؟ نه؟ چرا؟ همه جا دریاچه‌اش خیلی قشنگه که. آره. تو بخر خاله. دیگه کجاش قشنگه اینجا؟ تو بخر. ما بریم. ها؟ دیگه این شهر کجاش قشنگه؟ هدایی داری فیلم میگیری. آقا مهدی میخواد چادرش رو برعکس کنه. این هم چادر ماست. خونه یه نفره. حالا چادر مهدی خوبیش اینه که حیاط داره. یه سری از این مسائل رو شب واسه خواب میبریم میذاریمش اون ور که اونجا قشنگ جامون راحت باشه. خب اینم برنامه امشبمونه. نور کمه ولی بچه ها نون پنیر رو گردو. ما هم سوپ آماده داریم با ادویه و یه شاید یکی دوتا هم نون توست باش بخوریم. بفرمایید. نوشه جان. مال ما آره. هنوز نجوشیده. پس بیا شروع کن تو خب بجوش. من یه جوری قطعات رو درست میکنم که ما هم صادرات انجام بدیم واردات هم احتیاج نداریم. خوبه این، ولی پروژه فریبرز حداقل 250 سال نوری طول میکشه که از عمر من قد نمیده.